بمبگذاری در نزدیکی یک مجتمع امنیتی در شهر غزنی در مرکز افغانستان دست کم 8 پرسنل امنیتی و 6 غیر نظامی را کشت و ده‌ها تن را زخمی کرد. گزارش از شهر آرسته. مقامات افغان گفتند ستیزجیان طالبان یک اتومبیل بمبگذاری شده در نزدیکی دفتر واحد اصلی اطلاعاتی رئیس امنیت ملی در شهر غزنی را در ساعات پررفت آمد صبح یکشنبه منفجر کردند. مقامات بهداری شهر غزنی گفتند 13 بزرگسال شامل 8 پرسنل امنیتی و یک کودک جزو کشته شدگان هستند و دست کم 27 کودک هم مجروح شدند. متاسفانه ما 88 زخمی را که از محل حمله منتقل کردند بستری کردیم که 27 بچه دانش آموز 8 تا 10 ساله جزو آنها هستند. 4 جسد هم که یکی از اونا یک بچه است به اینجا آوردند. این آخرین انفجار انتحاری از موج حملات روزانه توسط طالبان بود که در حال حاضر حدود نیمی از افغانستان را فرا گرفته و با وجود افزایش تلاش‌های ایالات متحده در جهت برقراری توافق صلح برای پایان دادن به جنگ 18 ساله آن کشور، طالبان همچنان به افزایش حملات علیه نیروهای دولتی و غیر نظامیان ادامه می‌دهد. این حمله ساعتی پیش از آن روی داد که مقامات طالبان قرار بود به عنوان بخشی از تلاش‌های دیپلماتیک برای پایان دادن به سال‌ها خشونت و ایجاد اعتماد میان غیر نظامیان افغان و طالبان با هیئت افغان در قطر ملاقات کنند. طالبان پس از خودداری مکرر از مذاکره با دولت افغانستان، گفتگو با دیگر گروه‌های افغان را پذیرفت، مشروط بر اینکه به عنوان افراد مستقل در مذاکرات شرکت کنند و نه نمایندگان دولت. زلمای خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان آخرین دور مذاکرات با طالبان را سازنده‌ترین مذاکرات تاکنون توصیف کرد و گفت پیشرفت‌هایی در زمینه تضمین‌های ضد تروریسم، خروج نیروها، مشارکت در مذاکرات و یک آتش‌بس دائمی و جامع در آن کشور حاصل شده است. شهلا آرسته، صدای آمریکا.